قصر آبی. نویسنده لوسی ماد مونتگومری. راوی سرمه. ابل در مجموع آدم خوش‌ذاتی بود، اما گاه و بیگاه از کوره در می رفت. والنسی یک بار با خونسردی از او پرسید: فایده این عصبانی شدن‌ها چیه؟ ابل گفت: کمک میکنه آروم بشم. هر دو با همدیگر به خنده افتادند. ابل با لحن تحسین‌آمیزی گفت: تو همراه فوق‌العاده‌ای هستی. خیلی به بددهنی‌های من توجه نکن. منظور خاصی ندارم. فقط از سر عادته. ببین، من از زنایی که دل و جرأت دارن خیلی خوشم میاد. سیسی همیشه خیلی سر به راهه. خیلی سر به راه. برای همینم از راه به در شد. اما تو خیلی خوبی. والنسی قاطعانه گفت: در هر حال هیچ فایده‌ای نداره که همیشه ی خدا زمین و زمان رو لعنت کنی. من به شما اجازه نمیدم کف اتاقی رو که تازه تمیز کردم با گل کثیف کنید. چه بخواین چه نخواین باید کفشاتون رو تمیز کنین. سیسی عاشق تمیزی و نظم و ترتیب بود. خودش هم تا جایی که توانش به او اجازه داده بود همه جا را تمیز و مرتب نگه داشته بود. همراهی والنسی او را به طرز تأثرباری خیلی خوشحال می کرد. روزها و شبهای تنهایی که بدون هیچ همراهی به جز آن پیرزن هراسناکی که برای کار کردن می آمد سپری کرده بود. به او خیلی سخت گذشته بود. سیسیلی از آن روزها متنفر بود و می ترسید و مثل یک بچه به والنسی می چسبید. بدون شک سیسیلی رو به مرگ بود. با این حال هیچ وقت به نظر نمی رسید که بیماریش خیلی وخیم باشد. حتی زیاد سرفه هم نمی کرد. بیشتر روزها می توانست بلند شود و لباس عوض کند. حتی بعضی وقتها می توانست 1 یا 2 ساعت در باغچه یا زمین‌های پشت خانه کار کند. چند هفته بعد از آمدن والنسی حالش به نظر آنقدر بهتر شده بود که والنسی به بهبودی او امیدوار شد. اما سیسی سرش را تکان داد. نه، من بهتر نمیشم. ریه هم تقریباً از بین رفتن و من خودمم نمیخوام که بهتر بشم. من خیلی خسته شدم والنسی. فقط مرگ میتونه من رو به آرامش برسونه. ولی خیلی عالیه که تو اینجا هستی. اصلا نمیتونی حدس بزنی که چقدر برام ارزشمنده. اما لازم نیست انقدر خودتو به زحمت بندازی. پدر فقط میخواد غذاشو بپزی. فکر نمی کنم خودت هم انقدر قوی باشی. بعضی وقتها رنگت خیلی میپره. و اون قطره هایی که میخوری حالتو خوب میکنه عزیزم. والنسی با بی‌قیدی گفت: من حالم خوبه و خیلی هم زحمت نمیکشم. خوشحالم که کاری برای تو انجام میدم. نمیخواست سیسی را نگران کند. سیسی مشتاقانه دستش را در دست والنسی جا داد. پس بیا دیگه راجع به بیماری من حرف نزنیم. بیا فراموشش کنیم. بیا وانمود کنیم که من دوباره یه دختر بچه‌ام و تو اومدی که با هم بازی کنیم. قدیم‌ها معمولاً آرزو می‌کردم که ای کاش میتونستی بیایی. البته میدونستم که نمیتونی. اما چقدر دوست داشتم که اومدی. همیشه به نظر خیلی با بقیه دخترها فرق داشتی. خیلی مهربون و دوست داشتنی بودی. و انگاری یه راز مهم و دوست داشتنی هم تو قلبت داشتی که هیچ کسی از اون خبر نداشت. اینطور نبود والنسی؟ والنسی کمی خندید و گفت: چرا؟ من قصر آبیمو داشتم. از اینکه سیسی نسبت به او فکر کرده بود خوشحال شده بود. هیچ وقت فکرش را نمی کرد که کسی از او خوشش بیاید یا او را تحسین کند یا به او فکر کند. همه چیز را راجع به قصر آبیش
برای سیسی تعریف کرد. قبل از این برای هیچ کس از رازش نگفته بود. سیسی به نرمی گفت به نظرم هر کسی یه قصر آبی داره. فقط هر کسی برای اون اسم مخصوص خودشو میذاره. من هم یه زمانی یکی برای خودم داشتم. با 2 دست لاغرش صورتش را پوشاند. آن موقع به والنسی نگفت که چه کسی قصر آبیش را خراب کرده بود. اما والنسی میدانست که هر کسی این کار را کرده بارنی اسنیس نبوده. فصل 18. والنسی دیگر با بارنی آشنا شده بود و ظاهراً با وجود اینکه فقط چند بار با او صحبت کرده بود، خیلی خوب او را می شناخت. والنسی از همان دیدار اولشان احساس کرده بود که بارنی را خیلی خوب می شناسد. موقع گرگ و میش بود و او داشت در باغچه دنبال چند شاخ گل نرگس برای اتاق سیسی می گشت که صدای مخوف ماشین بارنی را شنید که از سمت جنگل‌های میستاویس نزدیک می‌شد. صدای آن ماشین از مایل‌ها آن طرفتر به گوش می‌رسید. بارنی با سر و صدا از روی سنگ‌های نامرتب جاده عبور می‌کرد و نزدیک می‌شد. اما والنسی سرش را بلند نکرد. با وجود اینکه از وقتی او به خانه ابل آمده بود، بارنی هر روز عصر از آنجا رد می‌شد، والنسی هیچ وقت سرش را بلند نکرده بود. این بار از آنجا رد نشد. ماشین قدیمی با صدایی بلندتر از صدای زمان حرکتش متوقف شد. والنسی می‌دانست که بارنی از ماشین بیرون پریده و به دروازه زوار در رفته تکیه داده. ناگهان قد صاف کرد و با او رو در رو شد. نگاهشان به یکدیگر دوخته شد و ناگهان احساس ضعف دلپذیری در وجود والنسی دوید. یکی از حمله‌های قلبیش در راه بود، ولی هیچ کدام از حمله‌هایش تا به حال با این علائم همراه نشده بودند. حالا که از نزدیک دقت می‌کرد، چشم‌های بارنی که پیش از این فکر می‌کرد قهوه‌ای هستند، به رنگ بنفش مات سیر بودند. ابروهایش شبیه همدیگر نبودند. لاغر بود، بیش از حد لاغر. کاش والنسی می‌توانست کمی چاقش کند. دکمه‌های کتش را بدوزد و مجبورش کند موهایش را کوتاه کند و هر روز ریشش را اصلاح کند. چیز خاصی در صورتش جلب توجه می‌کرد، اما سخت می‌شد فهمید چه چیزی. خستگی، افسردگی، ناامیدی. وقتی لبخند می‌زد، گونه‌های لاغرش چال می‌افتادند. تمام این افکار در همان لحظه‌ای که چشمان او در چشمان والنسی دوخته شد، از ذهنش گذشت. عصر بخیر دوشیز استرلینگ. جمله‌ای معمولی تر و مرسوم تر از این وجود نداشت. هر کس ممکن بود این را بگوید، اما بارنی اسنیس جوری حرف می‌زد که جملات جان می‌گرفتند. وقتی می‌گفت عصر بخیر، احساس می‌کردی که واقعاً عصر دلنشینی است و بخشی از دلنشین بودنش هم به خاطر حضور اوست. به علاوه احساس می‌کردی خودت هم در دلنشین شدن آن عصر نقش داری. والنسی تمام اینها را به طرز مبهمی احساس کرد، اما اصلاً نمی‌دانست چرا دارد از سر تا پا می‌لرزد. مطمئناً به خاطر قلبش بود. فقط ای کاش او متوجهش نمی‌شد. بارنی داشت می‌گفت من دارم میرم. بنده افتخار دارم برای شما یا سیسی کاری انجام بدم یا چیزی برای شما بگیرم؟ والنسی گفت میتونید چند تا ماهی نمک سود شده برامون بگیرید؟ تنها چیزی بود که به ذهنش میرسید. ابل پر سر و صدا آن روز گفته بود که دوست دارد برای شام ماهی نمک سود آبپز بخورد. حتماً. مطمئنید که چیز دیگه ای نمیخواین؟ والنسی گفت فکر نکنم چیز دیگه ای احتیاج داشته باشیم. او در هر حال برای سیسی پرتقال میخرد. همیشه میخرید. بارنی بلافاصله برنگشت. کمی سکوت کرد و بعد آهسته و با لحن شیطنت‌آمیزی گفت دوشیزه استرلینگ، شما خیلی با معرفت هستین. یه دنیا معرفت دارید که با این شرایط اومدید اینجا و از سیسی مراقبت میکنین. والنسی گفت
چندان هم بحث معرفت نیست. کار بهتری برای انجام دادن نداشتم. و از اینجا هم خوشم میاد. اصلاً احساس نمی کنم کار تحسین برانگیزی انجام داده باشم. آقای ابل حقوق خوبی به من میده. من تا حالا حقوق نگرفته بودم و از کار کردن خوشم میاد. بنا به دلایلی صحبت کردن با بارنی اسنیس مخوف، با گذشته‌ای رازآلود که شایعات هولناکی راجع به او به گوشش میرسید، خیلی راحت و طبیعی به نظر می آمد. انگار که داشت با خودش حرف میزد. بارنی اسنیس گفت: تموم پولای دنیا هم نمیتونن کاری که شما دارید برای سیسی انجام میدید و بخرن. این نشونه بزرگی و لطف شماست. و اگه کوچکترین کاری از دست من برای کمک به شما برمیاد، فقط کافیه لب تر کنید. اگر ابل پر سر و صدا یه وقت خواست که مزاحمتون بشه، والنسی صادقانه گفت: اون این کارو نمیکنه. با من خیلی مهربونه. من ابل رو دوست دارم. من هم همینطور، ولی بعضی وقتها که مست میکنه حرفای خوبی نمیزنه. شاید هنوز اونو تو این حال ندیده باشین. اوه آره، دیشب همینجوری برگشت خونه. من و سیسی فقط رفتیم تو اتاقامون و خودمون حبس کردیم تا صداش رو نشنویم. امروز صبح عذرخواهی کرد. من از هیچ کدوم از کارهای ابل پر سر و صدا نمی ترسم. بارنی گفت: اون کلاً آدم بدی نیست. به اون گفتم که باید در حضور شما دست از لعنت کردن زمین و زمان بکشه. اینکه بارنی اسنیس واقعاً اینقدر به او فکر کرده بود، باعث شد گونه‌های والنسی ناگهان گل بیاندازد. چشمان کشیده منحصر به فرد والنسی برق زدند و موذیانه پرسید: چرا؟ خود منم بدم نمیاد که بعضی موقع‌ها یه سری چیزا رو لعنت کنم. بارنی یک لحظه به او خیره شد. این پری همان دختر ریزنقشی بود که 2 دقیقه پیش اینجا ایستاده بود. قطعاً در این باغچه به هم ریخته قدیمی پر از علف هرز، سحر و جادو جریان داشت. بعد خندید. پس مایه آرامش خاطره که یکی رو دارید که این کارو برای شما انجام میده. خب، هیچ چیزی به غیر از ماهی نمکسود شده نمیخواین؟ امشب نه. ولی صادقانه بگم که خیلی از وقتایی که به بندر لارنس میرید، براتون یه سری مأموریت دارم. نمیتونم به آقای ابل بابت به خاطر سپردن تمام چیزهایی که لازم دارم اعتماد کنم. بارنی رفت و والنسی زمان زیادی در باغچه ماند. از آن موقع بارنی بارها پیاده و سود زنان از زمین پشت خانه آمده و به آنها سر زده بود. در آن گرگ و میش‌های ماه ژوئن سودهایش چه انعکاس دلپذیری بین درخت‌ها داشتند. والنسی هر روز عصر متوجه می‌شد که منتظر شنیدن آن سودهاست و خودش را سرزنش می‌کرد. بعد کوتاه می‌آمد. چه ایرادی داشت که منتظر بماند؟ بارنی همیشه برای سیسی میوه و گل می‌آورد. یک بار برای والنسی یک جعبه آب نبات آورد که اولین جعبه آب نباتی بود که والنسی در عمرش گرفته بود. احساس می‌کرد که با خوردنشان مرتکب گناه بزرگی می‌شود. والنسی متوجه شد که دائما به یاد بارنی است. دوست داشت بداند که او هم وقتی والنسی مقابل چشمانش نبود به یادش می‌افتاد و اگر می‌افتاد چه فکری می‌کرد. دوست داشت آن خانه مرموزش روی جزیره میستاویس را ببیند. سیسی هیچ وقت آنجا را ندیده بود. اگرچه سیسی آزادانه راجع به بارنی حرف میزد و 5 سال بود که او را میشناخت، خیلی بیشتر از والنسی راجع به او نمیدانست. سیسی گفت: ولی آدم بدی نیست. لازم نیست کسی به من بگه اون نمیتونه کاری کرده باشه که بابتش شرمنده باشه. والنسی پرسید: پس چرا اینجوری زندگی میکنه؟ دوست داشت ببیند که کسی از او دفاع میکند؟ نمیدونم، اون خیلی مرموزه و حتما دلیل خاصی داره. اما مطمئنم دلیلش رسوایی نیست. هیچ کار شرم‌آوری نمیتونه از بارنی اسنیس سر بزنه. والنسی انقدرها هم مطمئن نبود. بارنی حتما یک وقتی یک کاری کرده بود. او مرد تحصیل کرده و باهوشی بود.
این را خیلی زود از گوش دادن به مکالمات و جر و بحث‌هایش با ابل پر سر و صدا که در کمال تعجب اهل مطالعه بود و می توانست در صورت هوشیاری در طول روز راجع به هر موضوعی بحث کند فهمیده بود. چون این فردی اگر دلیل خیلی خوب یا خیلی بدی نداشت، خودش را 5 سال در مسکوکا حبس و مثل ولگردها زندگی نمی کرد. اما اهمیتی نداشت. تنها مسئله مهم این بود که والنسی الان مطمئن بود که او هیچ وقت خاطرخواه سیسی نبوده. ارتباط بین آنها اصلاً از آن نوع نبود. اگرچه همانطور که هر کسی می توانست ببیند، او خیلی به سیسی علاقه داشت و سیسیلی هم او را خیلی دوست داشت. اما علاقهشان از نوعی بود که والنسی را نگران نمی کرد. سیسیلی فقط گفته بود اصلا نمیدونی بارنی توی این 2 سال اخیر چقدر برای من اهمیت داشته. اگه اون نبود نمیتونستم هیچ چیزی رو تحمل کنم. و همینطور از بارنی هم شنیده بود سیسیلی دختر دوست داشتنیه و یه مردی هست که اگه دستم به اون برسه دوست دارم به اون شلیک کنم. بارنی سخنور جالبی بود که می توانست ماهرانه ساعتها از ماجراهایش تعریف کند و اصلاً هیچ چیزی راجع به خودش فاش نکند. در یک روز بارانی باشکوه، در حالی که بارنی و ابل تمام بعد از ظهر مشغول تعریف کردن قصه هایشان بودند، والنسی رومیزی هایشان را رفو می کرد و به آنها گوش می داد. بارنی از ماجراهای عجیب سفرش گفت که در آن با یک دست لباس عرض قاره را با قطار طی کرده بود. والنسی فکر کرد که باید از ماجراهای پنهانی او وحشت کند، در حالی که چنین احساسی نداشت. داستان دیگرش راجع به رفتن به انگلیس با یک کشتی حمل دام آبرومندانه تر به نظر می رسید. او شیفته قصه هایش از یوکان شد. خصوصاً آن یکی که یک شب در مرز بین گلدران و سولفور وقتی گم شده بود 2 سال آنجا مانده بود. با تمام این ماجراها چه وقتی برای رفتن به زندان یا سایر شایعه ها باقی می ماند؟ البته اگر حرفهایش حقیقت داشتند. اما والنسی می دانست که حقیقت دارند. بارنی گفت هیچ طلایی پیدا نکردم. موقع برگشت از قبل هم فقیرتر بودم. اما عجب جایی برای زندگی کردن بود. سکوتی که بعد از باد شمالی برقرار میشه فوق‌العاده بود. بعد از اون دیگه اون آدم ثابت نشدم. با اینکه بارنی سخنور جالبی بود، هیچگاه به مردی خراب تبدیل نمیشد. او مطالب زیادی را تنها با چند کلمه مناسب انتقال میداد. آنقدر مناسب که والنسی متعجب میشد. استعداد دیگرش انتقال مطالب به سخن نیامده با نگاهش بود. والنسی فکر کرد که من از مردی خوشم میآید که چشمهایش بیشتر از دهانش حرف بزنند. اما از طرفی والنسی از همه چیز او خوشش میآمد. موی گندمگونش، لبخندهای مرموزش، برق سرخوشی درون چشمانش، عشق وفادارانش به بانو جین مخوف و عادتش به اینکه دست در جیب با چانه افتاده روی سینه‌اش بنشیند و از زیر ابروهای نامتقارنش به بالا نگاه کند. از صدای دلنشینش خوشش می آمد که انگار با تلاش اندکی می توانست ملاطفت آمیز یا دلربا بشود. بعضی وقتها تقریباً می ترسید که به این چیزها فکر کند. افکارش انقدر زنده جلوه می کرد که احساس می کرد دیگران هم حتماً از آنها خبردار می شوند. یک روز عصر که در ایوان خانه بودند، بارنی گفت تمام روز داشتم به دارکوب نگاه می کردم. داستانهایی که از دارکوب ها تعریف می کرد جالب بودند. او همیشه حکایت کوچک جالب و دلنشینی از اهالی جنگل برای تعریف کردن داشت. بعضی وقتها هم او و ابل پر سر و صدا تمام طول عصر یک سر پیپ می کشیدند و هیچ چیزی نمی گفتند. سیسی هم روی نعنویش که بین 2 میله ایوان بسته شده بود دراز می کشید و
والنسی هم در آرامش روی پله ها می نشست. دستهایش را دور زانوهایش حلقه می کرد و با ناباوری فکر می کرد که آیا او واقعاً والنسی استرلینگ است و یا اینکه تنها 3 هفته از ترک آن خانه زشت در خیابان نارون گذشته؟ زمین پشت خانه زیر نور سفید شکوهمند ماه در برابرش پهن می شد و 10 خرگوش سفید در آن بالا و پایین می پریدند. بارنی اگر می خواست می توانست کنار زمین بنشیند و با سحر مرموز مخصوص خودش آنها را دقیقاً به کنار خودش بکشاند. والنسی یک بار دید که یک سنجاب از روی یکی از کاجهای پاک کوتاه روی شانه‌اش پرید و همانجا نشست و مشغول سر و صدا کردن برای او شد. این اتفاق او را به یاد جان فاستر انداخت. یکی از خوشی‌های زندگی جدید والنسی این بود که هر موقع و هر چقدر که می‌خواست می‌توانست از کتاب‌های جان فاستر بخواند. اگر می‌خواست می‌توانست آنها را در تخت هم بخواند. همه‌شان را برای سیسیلی هم می‌خواند و عاشق آنها بود. سعی کرد آنها را برای ابل و بارنی هم بخواند، اما آن دو عاشق آنها نشدند. ابل حوصله‌اش سر رفت و بارنی مؤدبانه حتی از گوش دادن به آنها هم سر باز زد. بارنی گفته بود: یک مشت حرف مفت. فصل 19. استرلینگ ها در تمام این مدت آن دیوانه بیچاره را به حال خود رها نکرده و از تلاش های قهرمانانه‌شان برای نجات روح و آبروی رو به زوالش دست نکشیده بودند. عمو جیمز که وکیلش هم بیشتر از دکترش به دادش نرسیده بود، یک روز آمد و والنسی را که در آشپزخانه تنها بود پیدا کرد و همانطور که از او انتظار می‌رفت شروع به نصیحت کردن والنسی کرد. به او گفت که دارد قلب مادرش را می‌شکند و خانواده‌اش را سرافکنده می‌کند. والنسی بدون آنکه دست از تمیز کردن قابلمه حلیمش بکشد گفته بود: آخه چرا؟ من دارم صادقانه کار می‌کنم و پول در میارم. کجای این مایه سرافکندگیه؟ عمو جیمز محکم گفت: بحث نکن والنسی، اینجا جای تو نیست. خودت هم اینو خوب میدونی. من حتی شنیدم که اون اسنیس خیانتکار هم هر روز عصر این دور و بر میپلکه. والنسی متفکرانه گفت: هر روز که نه، همه روزا نمیاد. عمو جیمز به تندی گفت: غیر قابل تحمله. والنسی باید برگردی خونه. خیلی به تو سخت نمیگیریم. قول میدم. همه اینها رو نادیده میگیریم. والنسی گفت: ممنونم. عمو جیمز پرسید: اصلا شرمت نمیاد؟ اوه چرا؟ ولی چیزهایی که من از اون شرمم میاد با چیزهایی که مایه خجالت شماست فرق میکنه. والنسی با دقت به شستن دستمال ظرفشویی‌اش پرداخت. دندانهایش را به هم می‌سابید. عمو جیمز هنوز داشت صبوری به خرج میداد. کناره‌های صندلی‌اش را چسبید و گفت: میدونیم که عقلت سر جاش نیست و اینو در نظر میگیریم. ولی باید برگردی خونه. نباید اینجا پیش این پیر رذل دائم الخمر بمونی. احیانا منظورتون که با بنده نبود، جناب استرلینگ؟ این سوال را ابل پرسر و صدا که ناگهان در چهارچوب در ایوان پشتی ظاهر شده بود پرسید. ابل داشت آنجا در آرامش پیپش را می‌کشید و با سرخوشی غیر قابل وصفی به نطق آتشین جیم استرلینگ پیر گوش می‌داد. ریش قرمزش از پرت عصبانیت کاملا سیخ شده بود و ابروهای پهنش می‌لرزیدند. اما جیمز استرلینگ هرچه بود ترسو نبود. چرا؟ به علاوه باید به شما بگم که شما ظالمانه این دختر ضعیف و بخت برگشته رو از خونه و دوستانش دور کردین و من برای این کار شما رو مجازات میکنم. جیمز استرلینگ فرصت نکرد بیشتر حرف بزند
ابل با یک پرش عرض آشپزخانه را طی کرد. یقه و شلوار او را گرفت و ظاهراً بدون تلاش چندانی، انگار که دارد یک گربه مزاحم را از سر راه برمی‌دارد، او را از در بیرون انداخت و به باغچه پرت کرد. نعره زد: دفعه بعد که بیای از پنجره میندازمت بیرون. فکر کردی جای خدا نشستی که اومدی اینجا و میخوای دنیا رو به مسیر درستش برگردونی؟ والنسی آزادانه و بیشرمانه پیش خودش اعتراف کرد که تا به حال صحنه‌های رضایت بخش چندانی ندیده که بتوانند با منظره پرواز دنباله کت عمو جیمز به سمت باغچه رقابت کنند. زمانی از این مرد می‌ترسید. حالا به وضوح می‌دید که او فقط طبل توخالی کمابیش احمق اهالی دهکده است. ابل قهقهه بلند مخصوصش را سر داد و رویش را برگرداند و گفت: تا سالها شبها از خواب پا میشه و به این لحظه فکر میکنه. قادر متعال نباید انقدر استرلینگ خلق میکرد. اما از اونجا که الان اینجا هستن باید با اونها کنار بیایم. اینقدر زیادن که نمیشه منقرضشون کرد. ولی اگه بیان اینجا و مزاحم تو بشن، توی یک چشم هم زدن به اونا شلیک میکنم. دفعه بعد دکتر استالینگ را فرستادند. مطمئناً ابل او را به سمت باغچه پرت نمی کرد. خیلی از این بابت مطمئن نبود و علاقه چندانی به انجام این وظیفه نداشت. فکر نمی کرد والنسی استرلینگ عقلش را از دست داده باشد. او همیشه غیرعادی بود. دکتر استالینگ هیچ وقت نتوانسته بود والنسی را درک کند. پس بدون شک او غیرعادی بود. حالا هم فقط کمی بیشتر از معمول غیرعادی شده بود. استالینگ هم به دلایل مخصوص خودش از ابل خوشش نمی آمد. آن اوایل که دکتر به دیروود آمده بود، دوست داشت در اطراف میستاویس و موسکوکا پیاده روی کند. در یکی از این پیاده روی ها گم شده بود و پس از سرگردانی های بسیار با ابل که تفنگش را بر دوش داشت مواجه شده بود. دکتر استالینگ سوالش را به احمقانه ترین شکل ممکن پرسیده بود. ممکنه به من بگین کجا دارم میرم؟ ابل با لحن تحقیرآمیزی جواب داده بود: من از کجا بدونم تو کجا داری میری، مردک؟ دکتر استالینگ به قدری عصبانی شده بود که تا چند لحظه زبانش بند آمده و در همان فاصله ابل پر سر و صدا در جنگل ناپدید شده بود. دکتر استالینگ بالاخره راهش را به خانه پیدا کرده بود، اما بعد از آن دیگر هیچ تمایلی به رویارویی دوباره با ابل نداشت. با این حال الان آمده بود تا وظیفه‌اش را انجام دهد. قلب والنسی با دیدن او فرو ریخت. باید پیش خودش اعتراف می‌کرد که هنوز به شدت از دکتر استالینگ می‌ترسد. به طرز ترحم‌انگیزی یقین داشت که اگر دکتر استالینگ انگشت بلند استخوانیش را به سمت او تکان بدهد و به او بگوید که به خانه برود، جرأت مخالفت پیدا نمی کند.